یکی از ویژگی‌های شخصیتی مسئولیت پذیر بودنه و ما پدر مادرها خیلی دوست داریم که بچه‌هامون مسئولیت پذیر باشن و زیاد مطالعه می‌کنیم ببینیم که ما چه کارهایی باید انجام بدیم تا بچه‌هامون مسئولیت پذیر بشن. ولی من تو این ویدیو نگاه متفاوتی به این قضیه دارم. می‌خوایم با هم دیگه بررسی بکنیم ببینیم چه کارهایی نباید انجام بدیم تا بچه‌هامون مسئولیت پذیر باشن. ممنون میشم که ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، من ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. تمام سعیم اینه که مطالب علمی روانشناسی رو خیلی کاربردی و ساده برای خانواده ها بگم. ما امروز میخوایم راجع به مسئولیت پذیری صحبت کنیم. یه ویژگی شخصیتی که تحت تاثیر عوامل مختلفی شکل میگیره. ژنتیک در اون سهم داره، خلق و خو، سرشت یا تمپرمنت بچه‌ها در اون سهم داره، سبک تربیتی ما، محیط زندگیمون. پس به سادگی مسئولیت پذیری ایجاد نمیشه. و اما من میخوام امروز فقط در مورد یکی از این عوامل، یعنی روش تربیتی ما پدر مادرها صحبت کنم و احتمالاً ایراد یا خطایی که در سبک تربیتمون هست رو شناسایی بکنیم و سعی کنیم اون رو رفع بکنیم تا بچه‌هامون مسئولیت پذیرتر باشن. من 5 مورد رو تو این ویدیو میگم که از نظر خودم و طبق مطالعاتی که داشتم سهم بسزایی در عدم مسئولیت پذیری در بچه‌ها داره. یکی از مهمتریناش و اولین مراقبت بیش از حد هستش. یعنی زمانی که ما نظارت زیادی روی بچه‌ها داریم، به اصطلاح من به والدین همیشه تو تایم مشاوره میگم انقدر که خودتون مسئولیت پذیری بالایی دارین اجازه نمیدید که فضا خالی باشه و بچه‌ها کارهاشون رو خودشون انجام بدن. از مسئولیت‌های کوچولویی که ما به یه بچه 2.5-3 ساله میتونیم بدیم تا بچه دبستانیمون تا بچه نوجوانمون، هیچ کدوم از این دوره‌های رشدی رو پدر مادری که خودشون مسئولیت پذیری بالایی دارن به خوبی نمیذارن بچه‌ها انجام بدن. یعنی قبل از این که بچه‌ها درخواست بکنن ما بهشون کمک کردیم. حتی اگر مشکلی تو مدرسه برای اونا پیش بیاد، مثلا با دوستشون دعوا کنن، ما مشکل رو براشون حل کردیم. حتما همیشه برای انجام تکالیف کنارشون هستیم. اتاقشون همیشه مرتب بوده و بچه ما درکی از نظم و ترتیب و تمیزی نداره. همیشه شرایط براش فراهم بوده. مورد دوم کم صبر بودن و کم حوصله بودنه. یاد گرفتن مهارت‌ها، اسکیل‌ها و تکرار و مداومت اونها که تبدیل بشه به مسئولیت پذیری حتما نیاز به صبوری و تحمل داره. و وقتی که من و شما به عنوان پدر و مادر کم صبر و کم حوصله هستیم، حوصله این که بچه‌مون بند کفشش رو ببنده نداریم، حوصله این که خودش به تنهایی غذا بخوره نداریم، به تنهایی یه لیوان رو بشوره حوصله‌اش رو نداریم، انجام دادن تکلیف برای ما حوصله سربره. پس مداخله میکنیم و میریم کمک میکنیم به بچه‌مون. مورد بعدی که نمیذاره بچه‌های ما مسئولیت پذیر بشن عدم تعریف و تقسیم وظایفه. این پروسه و البته ویژگی شخصیتی که پیچیده هم هست، عرض کردم خدمتتون به راحتی ایجاد نمیشه، از 2.5-3 سالگی شکل میگیره و ما باید براش به اصطلاح پلن داشته باشیم، برنامه‌ریزی بکنیم. اینطوری نیستش که یهو تو سن 10، 12 یا 15 سالگی وقتی یه تینیجر میشن بچه‌های ما بگیم چرا مسئولیت پذیر نیستن. ما باید برنامه‌ریزی بکنیم، یه پروسه‌ای هستش. البته پیشنهاد میکنم ویدیویی که داره بالا به شما نشون داده میشه رو حتما ببینید. این ویدیو در مورد راه‌های ایجاد مسئولیت پذیری در بچه‌ها هستش. مورد بعدی کمالگرایی هستش. پدر مادرایی که کمالگرا هستن یعنی اینکه همه چی باید خیلی عالی باشه، خیلی خوب باشه. و اگر بچه‌های ما تو مسئولیتایی که دارن خیلی خوب نباشن، تشویق و تایید و تقویت‌های کلامی از ما نمیگیرن، پس انگیزشون میاد پایین و یا شاید چون تایید به اندازه کافی نمیگیرن حس خوبی رو تجربه نمیکنن که بخوان ادامه بدن تا توی اون اسکیل یا مهارتی که دارن یاد میگیرن به استقلال برسن و بتونن مسئولیت پذیری رو تجربه بکنن. پس ایدئالگرایی ما هم یکی از علتایی هستش که بچه‌ها بی انگیزه میشن، مسئولیتاشون رو انجام نمیدن. مورد آخر واکنش‌های شدید به اشتباه هستش. گاهی وقتا وقتی بچه‌های ما تو مسئولیتایی که به عهدهشون گذاشتیم اشتباه میکنن، خطا دارن یا خیلی خوب انجام نمیدن، ما واکنش‌های شدیدی داریم. عصبانی میشیم یا خیلی ناراحت میشیم یا قهر میکنیم. در هر صورت یک
رفتاری، یک ریاکشنی از ما دیدن، یک ریاکشن هیجانی ناخوشایند که ترس از اشتباه و خطا دارن، ترس از سرزنش شدن یا ترس از تنبیه دارن. به خاطر همین دیگه خیلی تو وادی مسئولیت ها و مسئولیت پذیری نمیرن. و اما مطالعات نشون میدن که این ویژگی شخصیتی پیچیده، یعنی مسئولیت پذیر بودن، تحت تاثیر عوامل مختلفیه. من فقط سهم نقش تربیت رو بررسی کردم، در صورتی که ژنتیک هم تأثیر داره، خلق و خو، تمپرمنت بچه‌های ما هم تأثیر داره، محیطی که توش زندگی میکنیم هم تأثیر داره. کلی پژوهش و تحقیق داریم که نشون میده مسئولیت پذیری میتونه تحت تاثیر ژنتیک باشه یا خلق و خوی بچه‌ها با هم متفاوته. بعضی از بچه‌ها، بعضی از نوزادا وقتی دنیا میان مسئولیت پذیرتر هستن، مستقل‌تر هستن. پس این تفاوت‌های شخصیتی و فردی رو باید در نظر بگیریم. یا شما تصور کنید بچه‌ای که مثلا داره توی کشور ژاپن زندگی میکنه، اون سبک تربیت داره بچه رو به سمت استقلال عمل و مسئولیت پذیری بیشتر میبره. پس حتما توی خونه هم بچه مسئولیت پذیرتری هست نسبت به بچه‌های دیگه. یه ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه که من اونجا کاملا توضیح دادم اصلا مسئولیت پذیری یعنی چی، چه لاین هایی داره و چه راهکارهایی داریم برای اینکه برسیم به مسئولیت پذیری، یعنی این ویژگی شخصیتی رو در بچه هامون رشد بدیم.